بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، عرض ادب و احترام دارم خدمت شما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. در برنامه گذشته و برنامه قبل ما در مورد آداب بر والدین صحبت کردیم و این برنامه اختصاص داره به آداب صله ارحام، خویشان و اقوام، نزدیکان. این بهش میگن صله ارحام. صله ارحام یعنی اون کسانی که از طرف پدری یا از طرف مادری نسبش به شما میرسه. این بهش میگن صلة الارحام یا صلة الرحم. حالا صله رحم چه ادبی داره، چه آدابی داره که ما انجامش میدیم؟ اولا و قبل از هر چیز که در هر عبادتی این مسئله مهم است و شرط است، نیت صالحه و خالصانه برای خداوند. اینی که انسان نیتش خالصانه برای خداوند باشه. این عملی که میخواد انجام بده، صله رحمی که شما میخواد انجام بدید، خالصانه فقط برای خداوند باشه. نه اینکه بیان مردم از تو تعریف بکنن که بله فلانی چقدر صله رحم انجام میده، چقدر در مورد اقوام و خویشان خودش خوبه و به آنها خوبی میکنه. نه، این گونه نباشه. هدف دنیوی نباشه، هدف اخروی باشه، خدایی باشه. نیتت خالصانه برای رضایت خدا باشه که شما این عمل رو به خاطر خوشنودی خدا انجام بدید، نه به خاطر خلق خدا. پس واجب بر انسان اینه که نیتش رو خالصانه برای خداوند بکنه در صله ارحام و وارسی کردن به صله رحمش، و هرگز صله رحم رو به خاطر ریا و سمعه انجام نده یا تظاهر مقابل مردم، که تظاهر بکنه در مقابل مردم ولی وقتی در بین خودش و بین اون رحمش باشه و بدرفتاری بکنه با اونها و اونها رو از خودش برونه، فقط در مقابل مردم طوری جلوه بده که صله رحم داره انجام میده تا اینکه مردم بهش بگن فلانی صله رحم انجام میده. نه، این گونه نباشه. ادب دوم احتساب هست. احتساب چیه؟ یعنی این که انسان این عمل رو خالصانه برای خدا انجام میده و اجرش فقط از خدا میخواد. وقتی که من به رحم خودم، به اقوام و خویشان خودم خوبی میکنم، چشم داشتی به آنها ندارم که در مقابل آنها به من خوبی بکنن. این گونه نباشه، بلکه من این کار رو فقط به خاطر رضای خدا انجام میدم و اجر خودم رو از خدا میخوام، از کسی دیگری نمیخوام. چنان که خداوند هم وعده داده و کسی که صله رحم انجام میده هرگز منتظر پاداش نیست از طرف مقابلش، بلکه اجرش رو از خداوند میخواد. انما نطعمکم لوجه الله لا نريد منکم جزاء ولا شکورا. این کاری که ما انجام میدیم به خاطر رضای خداست، نه از شما پاداش میخوایم نه تشکری. از شما چیز نمیخوایم، هدف ما لله است، خالصانه برای خداوند است. پس این مسئله خیلی مهمه که انسان بعد از اینکه نیتش خالصانه برای خداوند میکنه، طلب اجر از خدا بکنه، نه از بنده خدا. سوم یا ادب سوم، از نزدیکتر به خودش شروع بکنه. یعنی هر چقدر صله رحم نزدیکتر به تو باشه، اون صله رحم واجب تره که شما انجام بدید. مثلا از طرف پدری، مثلا عموی شما که برادر پدرت به حساب میاد، این واجب تره، نزدیکتر به چیزیست، نزدیکتر به توست، چون برادر پدرته، عموی توست. پس هر چقدر صله رحم به ما نزدیکتر باشه اون واجب تره. از اول از نزدیک شروع میکنیم، بعد تا برسه به اون حساب صله رحمی که دورتر است. پس
اول واجب اینه که ما از صله رحمی که به ما نزدیکتر شروع بکنیم. معقول نیست که مثلا شخص برادر داره، برادر خودش هست، بره مثلا به پسر عموهاش کمک بکنه. برادر خودش محتاج تره. برادر تنی خودته، برادر توست، ولی شما بری مثلا به پسر عموت کمک بکنی. خب پسر عموت چند پشت فرق میکنه با تو. اینجا تو برادر تنی خودته، از یک پدر و مادر هستید، پس این واجب تره. اول به برادر خودت یا به خواهر خودت کمک کن، بعد برو دیگه سر پسر عمو یا پسر عموت یا عموت. پس اینجا ما باید از اون شخصی که به ما نزدیکتره شروع بکنیم. پس ما هرگز حق نداریم که برادر خود رو کنار بزنیم و به او کمک نکنیم، بریم به یک کمی دورتر از خود، مثلا دورتر از برادر خودمون کمک بکنیم، مثل پسر عمو مثلا. و شخصی از رسول خدا صلی الله علیه و سلم سوال کردن که من احق الناس به حسن صحابتی یا به حسن صحبه؟ قال امک ثم امک ثم امک ثم ابوک ثم ادناک ادناک. خب اینجا در این حدیث میبینیم صله رحم رسول خدا صلی الله علیه و سلم چگونه بیان کردند. یکی اومد نزد رسول خدا و سوال کردن ای رسول خدا، چه کسی مستحق تره که من باش هم صحبت بشم و حسن صحبت داشته باشم و صله رحم داشته باشم؟ مثلا رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمود امک، اول مادرت، دوم مادرت، سوم مادرت، چهارم پدرت، ثم ادناک ادناک، سپس کسانی که کمی دورتر هستن. مثلا بعد از پدر دیگه برادرته، بعد از برادر دیگه خواهرته. این گونه هی میاد پایین تر. ثم ادناک ادناک، هر چقدر دیگه دورتر باشه. پس در این حدیث میبینیم رسول خدا صلی الله علیه و سلم هر چقدر صله به انسان نزدیکتر باشه و درجه قرابتش نزدیکتر باشه، واجب بودن صله مؤکدتر میشه. پس کسی که میخواد صله رحم انجام بده اینو باید حتما مد نظر داشته باشه که نگاه بکنه کدوم شخص، کدوم صله رحمت به تو نزدیکتره، از اون اول شروع کن، بعد هی بیا پایین تر تا وقتی که تا جایی که میتونی به اونها کمک بکنی. چهارمین ادب از آداب صله رحم اینه که اون کسی که با تقواتره رو مقدم بداره بر دیگران. یعنی هر اونچه که اون خیش یا اون قریب یا اون نزدیک یا اون خویشاوند شما متقی تر باشه، با تقواتر باشه و دیندارتر باشه، حقش بزرگتره. پس ما از اول از صله رحمی که با تقوا شروع میکنیم تا برسه به اون کسی که دیگه تقوا نداره یا حتی کافر است. صله رحمته ولی کافره. ممکنه بعضی وقتا هست صله رحم هست ولی کافره. خداوند میفرماند که و صاحبهما فی الدنیا معروفا. در مورد پدر و مادر میگه پدر و مادری کافر باشند، میگه وظیفه فرزند اینه که به پدر و مادری که کافر هستند در دنیا مصاحبت خوب داشته باشه، با اونها هم صحبتی خوبی بکنه، صله رحمش خوب باشه در مورد اونها. بعد رفتاری با پدر و مادری که حتی کافر هستن حق نداره بکنه. و صاحبهما فی الدنیا معروفا، در این دنیا به خوبی با او رفتار کن. پس ما
هرگز نباید یعنی کسی را به خاطر دینداریش یا عدم دینداریش به حساب مذمت بکنیم یا او رو به حساب بد بگیم. نه، ما حق نداریم به کسی بد بگیم. ما به همه خوبی میکنیم و کسی که تقوای کمتری داره یا فاسق است یا کافر است یا دینداری نداره نصیحت میکنیم. الدین النصیحه، دین اسلام دین نصیحته، دین پند و اندرزه، دین اخلاصه. ما باید اخلاص داشته باشیم در کاری که انجام میدیم، نه اینکه هدفمون این باشه که فلانی رو سرکوب بکنیم و سرکوف بزنیم. نه، اسلام هرگز این کار نمیکنه که بیاد به خاطر عمل بدی که فلانی انجام میده ما سرکوفتش بزنیم. نه، دستور رسول خدا این گونه نیست، دستور اسلام این گونه نیست. حتی زمانی که یکی از اصحاب شراب خورده بود، چندین بار این تکرار شده بود، هی شراب میخورد میآوردن جلدش میکردن، شلاقش میزدن. بعد چندین بار این عمل تکرار شد، یکی یا چندین صحابه اومدن لعنش کردن، لعنت خدا بر تو باد. رسول خدا آنها رو منع کرد، گفت که شما این کارو نکنید، شیطان رو کمک نکنید بر علیه این برادر مسلمانتون. این شخص خدا و پیامبرش رو دوست داره، درسته مرتکب خطا شده، مرتکب کار حرامی شده، ولی این سبب نمیشه که شما او رو لعن کنید. لعن کردن یعنی اینکه انسان او رو از رحمت خدا طرد کرده. آیا شما این حقی دارید که شخصی رو از رحمت خدا طرد بکنید؟ مگه شما چی کارید؟ شما که حکم الهی در دست شما نیست که امضا بکنید که فلانی از رحمت خدا مطروده. شما کجا میدونید که فلانی مطرود از رحمت خداست؟ درسته مرتکب حرام شده، کار کبیره ممکن انجام داده، ولی این دلیل نمیشه که شما به ظاهر بیاید حکم بکنید. پس ما وظیفه داریم که در ظاهر نگاه بکنیم و کسی که حالا حتی فاجر و فاسق و کافرن که باشه ما حق نداریم که به او بد بگیم، او رو لعن کنیم، نفرین کنیم. حتی کافر به عین درست نیست که مثلا شما یک کافر رو به عین خودش لعنت بکنی، یک شخص معینی. ممکنه بگیم لعنت بر کفار، لعنت بر ظالمین، ولی یک شخص معین حق نداری شما لعنتش کنید، چون وقتی لعنتش میکنید یعنی او رو از رحمت خدا مطرودش میکنید، دورش میکنید و این شما حق چنین کاری ما نداریم. هیچ انسانی حق نداره که از جانب خدا بیاد حکم بده. از دیگر ادب صله رحم انسان نسب رو یاد بگیره، علم انساب رو یاد بگیره. نه که من بگم علم انساب یعنی نسب خودش رو یاد بگیره، نسب خودش کی هستن، بدونه که اقوام خودش کی هستن، اقوام پدری مادریش رو بشناسه. خیلی ها امروزه از فرزندان ما هستن که اصلا اقوام خویشان خودشون نمیشناسن، هستن که کدوم عمو هست، کدوم پسر عموست، کدوم مثلا خاله هست، کدوم دایی است، کدوم مثلا عمه است، کدوم بچه عمه است. اینا نمیفهمن و این گناهش گردن پدر مادره که به فرزند تعلیم ندادن که این نسب توست، این قوم و خویش و جماعت شما میشه. امروز هر که تو لاک خودشه، کسی قوم و خویش نمیشناسه هستن. صله رحمی دیگه تقریبا داره کم کم، صله ارحام دیگه از بین میره، صله رحمی وجود نداره. الان دیگه دید و بازدیدا که دیگه خیلی کم شده، با یک پیامک مثلا پیامکی میدی، حالا کم کم چندین سال دیگه این پیامک هم از بین میره، یا تلفنی میزنی اینا هم از بین میره کم کم با مشغولیت‌ها که امروز داره روز به روز زیاد میشه. تا چندین سال قبل خود دید و بازدیدا خیلی بهتر بود، الان دید و بازدیدا دیگه کم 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 رنگ شده. پس ما باید به فرزندان خودمون نسب خودمون رو یاد بدیم که فلانی عموی توست، فلانی مثلا پسر عموی توست، فلانی دایی توست، فلانی برادر مثلا حالا داییته یا دایی دومته یا پسر عموته یا پسر پسر عموته یا پسر پسر داییته یا پسر خالته یا پسر عمته. اینا رو باید بهشون یاد بدیم که بفهمن.
که نسبت به همدیگر غریبه نباشن وقتی همدیگر رو ملاقات میکنند. زیرا امروزه بعضیا واقعا خیلی فقط اکتفا میکنن به برادران خودش بس و بقیه رو از قلم میندازه و بعضی هستن که فقط اونهایی که میشناسه، بقیه که نمیشناسه هستن هیچ ول. باید ما دقت بکنیم که اون صله رحمی که به ما نزدیکه یا دوره همه رو بشناسیم، خصوصا صله رحمی که از طرف شیرخوارگی هم باشه. اینا هم باید ما شناسایی بکنیم، بفهمیم که کدوم از شیرخوارگی مثلا با شما نسبت پیدا میکنه. اینا مهمه دیگه. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند که تعلموا من انسابكم ما تصلون به ارحامكم فان صلة الرحم محبة في الاهل مثرات في المال منسأة في الاثر. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که شما از نسبهای خودتون بیاموزید اون چه که بتونید به وسیله اون صله رحم انجام بدید، زیرا صله رحم محبت فی الاهل، باعث محبت در خانواده میشه، مثرات فی المال، باعث زیادی مال میشه، منسعة فی الاثر، باعث زیادی عمر میشه. دقت کنید. پس هر کسی که دوست داره که مالش زیاد بشه، محبت دیگران رو کسب بکنه و عمر طولانی داشته باشه، صله رحم انجام بده. دقت بکنید، این کار رو انجام بدید، نگاه کنید چقدر مشکلات انسان ها حل میشه. انسان صله رحم رو انجام بده، باعث طول عمر، زیادی مال و محبت در بین خانواده میشه. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که از جمله افرادی باشیم که صله رحم رو انجام بدیم و فقط هدفمون رضای خداوند تبارک و تعالی باشه. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.